تهران سال 1322 شمسی. کشور هنوز در دست متفقین بود. نیروهایی که در سال 1320 شمسی در بحبوحه جنگ جهانی دوم از شمال و جنوب ایران آمده بودند. And now the march towards Tehran as the Russians move down from the north and the British sweep up from the south to cement the strategic line across Iran. نیروهای نظامی آمریکا هم مدتی بعد به جمع اشغال کنندگان ایران اضافه شدند. در همین ایام بود که جعفر شریف امامی به جرم گرایش به آلمان ها دستگیر و یک سالی در عراق زندانی شد. شریف امامی جوان در آن سالها گمان می کرد آلمان ها با شکست متفقین اهرم سیاست را در ایران به دست خواهند گرفت، اما حضور یک ساله در زندان و شکست تدریجی آلمان ها در جبهه های جنگ اروپا و روسیه به او فهماند که انگلیس این قدرت سنتی همچنان یک کتاز عرصه سیاست در ایران است و به دنبالش آمریکایی که از زمان برگزاری کنفرانس سه جانبه تهران پایش به ایران باز شد. And Tehran is kind of the moment in the 20th century or in the Second World War when you begin to see the emergence of the United States as really the major superpower. با آزادی از زندان هم گرایشات سیاسی شریف امامی تغییر کرد. تغییری که موجب شد تا او از سال 1325 وارد عرصه دولتی شود و تا سال 1357 به عنوان یکی از عناصر با نفوذ در عرصه سیاسی دوره پهلوی شناخته شود. اینجا لندن است و این ساختمان اسرارآمیز هم جایی نیست جز مرکز فراماسونری انگلیس که خیلی ها آن را کانون فراماسونری جهانی یا معبد بزرگ می نامند. بزرگترین تشکیلات مخفی جهان با پیشینه ای طولانی که امروز بنا به برخی از آمار بیش از 6 میلیون عضو در سراسر جهان دارد و حدود 60% اعضایش در آمریکا ساکنند. فراماسونری این تشکیلات تماما مردانه با سابقه بیش از 350 سال ریشه در بنای و سنگ تراشی دارد. یا کوی سیس 1717. aastal moodustati ühinenud suurloos Inglismaal Londonis ja see toimus 24. juunil, siis olid need kunstlikud käsitöölised enamuses ja nad võisid tegutseda vastavalt oma soovidele. Alguses nende suurmeistriks valiti ehtne käsitööline, aga järgjärgult, kui kõik olid lahkunud, siis tuli juba kas siis mingi ärimees või mingisugune intellektuaalne. سنگتراشان بعد از حریق بزرگ لندن در این شهر جمع شدند و بعدها حسه اولیه فراماسون ها را تشکیل دادند. حسه از یک جامعه سری که جلساتش پشت درهای بسته برگزار می شود. Vapaamuurareiden symbolit ja heidän harjoittamansa rituaalit vahvistavat mielikuvaa mystisestä veljeskunnasta ja pakannallisesta salaseurasta. Järjestö pitää riittäjä tiiviisti vain omana tietonaan. Promosin jamii serist. Dar jamii seri na klube, na hezbe, na ye jamiyate ke afrad namnesi konan vared beshan, balke afradishu barmigozine. فراماسون ها رابطه دیرینه با قدرت دارند، تا جا که 5 نفر از پادشاهان گذشتگی بریتانیا، نخست وزیرانی همچون چرچیل و 10 نفر از رؤسای جمهور سابق آمریکا همگی عضو این تشکیلات سری بودند. امروز هم اوضاع تغییر نکرده و رهبران فراماسونری در جهان و از جمله انگلیس را افرادی قدرتمند تشکیل می دهند. کرسی مقابل ما محل نشستن استاد اعظم است که در حال حاضر والا حضرت دوک کنت است، پسر عموی ملکه. رابطه با قدرت سیاسی و عضوگیری از میان چهره‌های سیاسی از همان زمانی که پای فراماسونری در دوره قاجار به ایران باز شد خود را نشان داد. ورود فراماسونری همراه در زمان فتحعلی‌شاه همراه هست با حضور اسکرخان ارومی به عنوان سفیر ایران در اروپا که در لندن در اروپا وارد
حلقه های فراماسونری میشه و بعد در ایران حلقه هایی رو تشکیل میده. گسترش اون در دوره ناصری جدی میشه، توسط میرزا ملکم خان و بعد عباس قلی خان هدایت و دیگر چهره ها گسترش پیدا میکنه. فعالیت های فراماسونری در ایران بعدها با حضور شرکت نفت ایران و انگلیس و ورود انگلیسی هایی که عضو لوژ بزرگ اسکاتلند بودند شدت گرفت. فعالیت های مخفیانه فراماسون ها در دوران پهلوی دوم با تشکیل لوژ های مختلف که وابسته به لوژ های مادر در خارج از کشور بودند گسترش یافت و باز هم بسیاری از اعضای این فرقه را صاحب منصبان حکومت پهلوی تشکیل می دادند. صاحب منصبانی که بیشتر از ایران برای کشورهای مفید بودند که لوژهای خود را در ایران ایجاد کرده بودند. هر دولتی در داخل دولت ایران یک عده افراد رو داشت که می توانست از طریق حالا لوژ فرانسوی یا لوژ انگلیسی و یا لوژهای آمریکایی بتواند با اینها به صورت خصوصی وارد مذاکره و گفتگو بشه و این محافل بر روند هدایت منافع این قدرت‌های خارجی تأثیرگذار بودند و یاریگر این قدرت‌های خارجی در به دست آوردن منافع بیشتر و اهداف نامشروع اونها در داخل کشور بودند. یکی از رهبران اصلی فراماسونری در ایران کسی نبود جز جعفر شریف امامی. او که سالها با حضور در سمت‌هایی همچون ریاست مجلس سنا و وزارت در دولت‌های مختلف نفوذی بالا در بدنه رژیم پهلوی داشت با اقداماتش شبکه فراماسونری در ایران را گسترش داد. شریف امامی در دوره‌های مختلف عضو مجلس بود، عضو مجلس سنا بود، دو دوره نخست وزیر شد، رئیس مجلس بود. خب در مقام ریاست مجلس و دوره طولانی ریاست او بر مجلس، خب با توجه به دسترسی که به حوزه های مختلف قدرت داشت، حاشیه امن گسترده ای رو برای این لوژ ها و عناصر اون فراهم کرده بود، به اضافه اینکه خود شریف امامی هم به دلیل دارا بودن استاد به اصطلاح رتبه استاد اعظمی در سلسله مراتب فراماسونری در ارتقای عناصر فراماسونری و مهمتر از همه در طمع‌ورزی سیاستمدارانی که به عرصه سیاسی نیامدن، در طمع‌ورزی اونها به لوژها و نزدیک شدن به شریف امامی و یا لوژهای فراماسونری مؤثرتر بوده. اقدامات شریف امامی در افزایش نفوذ فراماسونری در ایران آنچنان بود که لرد الگین رهبر لوژ بزرگ اسکاتلند که برای دیدار شاه و شریف امامی بالاترین مقام فراماسونری در ایران به تهران آمده بود از قدرت بالای فراماسون ها در ایران ابراز تعجب کرد. او حرف تعجب برانگیزی زد. او فاش کرد که یک سوم اعضای مجلس سنا فراماسون هستند و به خواست او هم فراماسون شدند. گفت احساس می کند که تنها فراماسونری باعث گسترش افکار لیبرالیستی و غیر خودخواهانه در میان طبقه حاکم شده است. شریف امامی در سالهای بعد لوژهای مختلف فراماسونری در ایران را در لوژی واحد به نام لوژ بزرگ ایران ادغام کرد و خود سمت استاد اعظمی یا به تعبیری ریاستش را هم از سوی انجمن جهانی فراماسونری بر عهده گرفت. آقای شریف امامی در لوژ آلمان بود. بعدن که ادغام شدن این لوژها با هم دیگه، آقای شریف امامی شدش استاد اعظم. وقتی که لوژ بزرگ ایران به وجود آمد رسما، ما نزدیک 2000 خورده فراماسون در لوژها وجود داشتند و در زمان پیش از انقلاب 3300 تا فراماسون ما داشتیم. حضور مستقیم در عرصه سیاست و تلاش برای نفوذ در بدنه سیاسی و در کنار آن حضور در عرصه های اقتصادی کاری بود که لوژهای فراماسونری از جمله لوژ بزرگ ایران به رهبری شریف امامی به آن توجهی خاص داشتند. دخالت پنهان و البته همراه با فساد در اقتصاد و سیاست در واقع دو بال اصلی رشد فراماسونری بوده و امروز هم میتوان نشانه های روشن این فساد را در لوژهای مختلف فراماسونری دید. Eriti näitab seda vabamüürlaste tegutsemine Itaalias.
kus näiteks niisugune kurikuulus loos nagu B2 pani toime majanduskuritegusid, aga valmistas ette ka riigipööret, püüdis sekkuda poliitikasse ja näiteks Silvio Berlusconi oli B2 liige ja nüüd tagantjärele on ju tuvastatud, et B2-l ja väga palju teistel Itaalia loosidel oli ja on kontakt mafiaga, sest nad tegutsevad käsi käes. Panevad toime majanduskuritegusid, pesevad raha, smuugeldavad narkootikume ja petavad välja tohutu suuri summasid Euroopa Liidult põllumajanduse toetuse sildi all. شریف امامی هم با حمایت فراماسونرها در ایران از نفوذی بالا در هیئت حاکمه برخوردار بود و سرانجام پس از سالها حضور در سمت‌های مختلف از جمله ریاست مجلس سنا با برکناری دولت جمشید آموزگار در شهریور 1357 به نخست وزیری رسید تا به قول خودش کاری کند کارستان. بیرندگان عزیز، من از کاخ نخست وزیری با شما صحبت میکنم. بامداد امروز آیه شریف امامی به اتفاق سایر آیون وزرا به کاخ نخست وزیری آمدن و اولین جلسه هیئت دولت جدید تشکیل شد. در پایان این جلسه با آقای جعفر شریف امامی نخست وزیر و آقای دکتر باهری وزیر دادگستری درباره مسائلی که امروز در جلسه هیئت دولت در مورد اونها بحث و گفتگو شده و همطور نتیجه گیری شده گفتگو کردیم. آقای نخست وزیر، ممکن بفرمایید که در اولین جلسه که دولت تشکیل داد چه مسائلی مورد بررسی قرار گرفت و چه پیشنهاداتی شد و در مورد چه مسائلی تصمیم گیری به عمل اومد؟ همونطور که قبلا هم من به اطلاع آقایون رسوندم، امروز راجع به مسائل فوری فوتی مؤجل صحبت‌های شد، مذاکراتی صورت گرفت و تصمیماتی اتخاذ شد. بله. و بعد هم قرار شد که هر یک از آقایون وزرا نسبت به وزارتخانه خودشون بررسی‌های لازم بکنن، شرحی تهیه بکنن که در برنامه دولت مندرج بشه. شریف امامی در واقع آمده بود تا با شعار آشتی ملی و برقراری آزادی‌های سیاسی مانع سقوط حکومت شود که در آن روزها امواج انقلاب را به شدت حس می‌کرد. از امروز بنده شریف امامی 20 روز پیش دیگر نیستم. بنده نه به خودم، نه به دستگانم، نه به دوستانم دیگر فکر نخواهم کرد، فقط به مسائل مملکت. در کارهایی که میخوان انجام بدین نقش مردم آیا مشخص هست که چیه؟ مسلم نقش مردم همکار، جلب همکاریشونه، جلب همکاری تمام طبقات و ما بدون کمک و همکاری مردم دست به هیچ کاری نمیتونیم بزنیم و نخواهیم زد. جناب شریف امامی، از وقتی که نخست وزیری شما به میون اومد، محافل خبری و سیاسی کشور گفتن که دولت شما یک دولت اتحاد ملی یا همینه. بله. قصد و نظر این است که چطور در این راه حرکت خواهد کرد دولت شما؟ وسیله فراهم میکنیم که همه طبقات با هم آشتی به اصطلاح داشته باشند و با هم تفاهم داشته باشند، همکاری با هم بکنیم، نیروها در یک جهت باشه، همه برای خیر صلاح مملکت و مردم عمل بکنیم. امید شریف امامی برای جلوگیری از افزایش اعتراضات مردمی اما خیلی زود ناامید شد. او که تلاش میکرد تا با اقداماتی همچون برقراری ارتباط با روحانیت، دادن امتیاز به کارمندان دولت، تغییر تقویم شاهنشاهی به شمسی و انحلال حزب رستاخیز مانع گسترش تظاهرات مردمی شود، نتوانست راه نجاتی برای حکومت پهلوی پیدا کند. وقتی انقلاب اسلامی در سال 57 گسترش پیدا کرد، دیگر عرصه از دست رژیم پهلوی خارج شده بود و رژیم پهلوی هم عناصری رو داشت که خود اون عناصر سبب اعتراض مردم شده بودن، یعنی انقلاب علیه شاهان، شاه و شاهک ها بوده. شریف امامی خودش یکی از این شاهک‌های بسیار
فاسد دوره پهلوی بوده، رئیس بنیاد پهلوی بوده، خودش مدیر عامل مؤسسات مختلف کازینوداری در ایران بوده، خودش یکی از برجسته‌ترین کازینودارهای ایران بوده و از این جهت شخصیت بسیار بدنامی بود. حتی اونهایی که در دوره انقلاب برای رژیم پهلوی کار میکردن، اونها هم درک کرده بودن در بسیاری از این اسناد و حالا چه اسناد ساواک چه خاطرات اینها آمده که انتخاب شریف امامی یک انتخاب بسیار بد بوده که منتهی به بدنامتر شدن رژیم پهلوی شده. شریف امامی که با شعار آشتی ملی و برقراری آزادی های سیاسی بر سر کار آمده بود، تنها چند روز پس از رسیدن به سمت نخست وزیری به بهانه اجتماعات مردمی حکم به برقراری حکومت نظامی در تهران و 11 شهر دیگر داد. بنده اولین کسی بودم اینجا پیشنهاد کردم در مقابل سوال جنابالی رفتم روی حکومت نظامی. هنوز آیون نگفته بودن، تیمسار نفر موده بودن از حکومت نظامی. بنده حالا نمیدونم الان امروز بنده گفتم، من گفتم، گفتم حکومت نظامی. الان هم معتقد هستم که قربان در تهران حکومت نظامی باید بشه. ما هم مطیع هستیم بشود انجام بشه، اون در واقع فرماندار نظامی تشخیص بده چه مادهشو به اجرا میذاره چه مادهشو نمیذاره. هرچند که اینم اضافه نفرمایید اصلا. بله، حکومت نظامی که شد فرماندار نظامی باید با اختیار تام باشه. بله با کارشو مسئولیت قبول میکنه شون. بله قانون هم داره و اون قانون عمل میکنه. خب اجازه بفرمایید همه با هم صحبت نکنید. بله یکی یکی با صحبت باشه. حکومت نظامی شخص مقتدر بادگذاشت اعلام حکومت نظامی میکنیم، بعدم لایحه‌اش میبریم مجلس که تصویب بکنه. برای اینکه دلیل بیاریم و بگیم که به چه منظور این کار کردیم باید که صورت موجهی هم بهش بدیم. صبح جمعه 17 شهریور بسیاری از مردم از نتایج جلسه شب گذشته شورای امنیت کشور و برقراری حکومت نظامی اطلاعی نداشتند. گروهی برای انجام کارهای روزمره و گروهی دیگر هم برای تظاهرات به خیابان‌ها آمده بودند، اما حضور گسترده ارتش در خیابان‌ها نشان می‌داد جمعه متفاوت در پیش است. غلام علی اویسی فرماندار نظامی وقت تهران به دستور نخست وزیر به مامورانش حکم شلیک به مردم را داده بود. گلوله هایی که خلاف جهت وعده آقای نخست وزیر برای آشتی ملی حرکت می کرد. مطلقا سیاست آزادی که دولت دارد اینها تغییر نخواهد کرد. به جهت وضعی که متاسفانه عده قلیلی پیش آوردن ناچار شدیم که این تصمیمات گرفته بشه، ولی ما کمال آزادی رو تأمین خواهیم کرد. دولتی که آمده با شعار آشتی ملی بعد از چند روز اعلام حکومت نظامی میکنه، یعنی او که آمده آشتی بکنه شمشیر از نیام میکشه و قتل عام گسترده میکنه و بزرگترین، یعنی دولت آشتی ملی بزرگترین قتل عام گسترده تاریخ ملت ایران رو که توسط یک دولت علیه یک ملت اتفاق میفته رو، ممکنه که اتفاق بیفته رو، دولت شریف امامی رقم زد. اون هم در حالی که مردم واقعا بیگناه بی اطلاع فقط تجمع کرده بودن. با شهادت و زخمی شدن صدها نفر در 17 شهریوری که بعدها به جمعه سیاه مشهور شد، امید به مصالحه و آشتی ملی هم از بین رفت. بین مردم و حکومت شکاف و فاصله عمیق ایجاد شده بود که دیگر نمی‌شد آن را با وعده آزادی سیاسی پر کرد.
چند ماه بعد از کشتار 17 شهریور و با گسترش تظاهرات مردمی، شاه و شریف امامی هر دو فهمیده بودند که دیگر کاری از دولت به ظاهر آشتی ملی بر نمی آید. به همین دلیل در نیمه آبان 57 شریف امامی استعفا داد تا جای خود را به دولت نظامی اظهاری بدهد. او که زمانی گفته بود تا روز مرگش در ایران میماند، 19 بهمن 57 ایران را به قصد لندن، همان شهری که رهبران جهانی فراماسونری چشم انتظارش بودند، ترک کرد. من پوست و گوشت و استخوانم از این کشور است. من در این مملکت به دنیا آمدم، برای این مملکت و در این مملکت میمیرم. شریف امامی بعد از مدتی به آمریکا رفت و در سال 1387 نه در ایران بلکه در نیویورک مرد. رفتن او مهر پایانی شد بر فعالیت‌های چند دهه‌ای فراماسون‌ها در ایران.